خطی که قراره با هم دیگه آموزشش رو ببینیم، من از حروف الفبا شروع میکنم. دونه دونه تمام حروف رو به شما آموزشش رو میدم، براتون مینویسم، تمام نکات رو بهتون میگم و خطی که یاد میگیریم خط گیتی هستش که در ادامه وقتی که جلوتر بریم شما به صورت کاملا پیشرفته تر میتونید از این خط توی تمام مشقاتون و توی تمام کارهاتون استفاده کنید. برای نوشتن این حروف نحوه دست گرفتن قلم شما خیلی مهمه. چه با ماژیک تمرین کنید و چه با قلم بخواید شروع کنید، ما به صورتی که خودکار یا مداد رو توی دستمون میگیریم، قلم رو هم به همون شکل توی دستمون میگیریم و بعد یک زاویه 45 درجه، این زاویه همیشه باید روی قلم ما باشه وقتی که توی دستمون هست. یک زاویه 45 درجه داره و با اون زاویه 45 درجه ما قلم رو روی کاغذمون میذاریم. با این زاویه شروع به نوشتن میکنیم. برای حرف الف ما 4 مدل میتونیم این الف رو بنویسیم. در اصل 2 مدله ولی به 4 شکل مختلف و با 2 تا المان اضافه میتونیم این الف رو ما داشته باشیم. اولین الفی که مینویسیم 45 درجه، قلم رو میذارم روی کاغذ، به صورت کاملا عمود به سمت پایین میارم، انتهاش رو رها میکنم. یک خط کاملا صاف میارم به سمت پایین و انتها رو رها میکنم. با یک حرکت الف اولم رو مینویسم. برای الف دوم قلممو دوباره به صورت 45 درجه میذارم روی کاغذ، کمی ببینید به این صورت، کمی به سمت مایل به چپ قلم رو میچرخونم، دوباره یه قوس میدم به سمت راست مایل و دوباره حرکت بالا رو تکرار میکنم. یک بار دیگه براتون مینویسم. یکم باید ملایم تر باشه توی نوشتتون به این صورت. در اصل این کار رو باید انجام بدیم ولی به صورت کاملا ملایم. یک شیب کاملا ملایم بالا و پایین الفم ایجاد میکنم. و اگر بخوام این رو کاملا اغراق شده بنویسم، این که خط صاف منه، از اینجا 90 درجه رو میذارم، 45 درجه رو معذرت میخوام میذارم و اینجا تموم میکنم. به این حالت هم میتونیم الفمون رو بنویسیم. اگر بخوام به اینها المانی رو اضافه کنم، به این الفم که نوشتم اینجا این المان رو اضافه میکنم، این المان رو ببینید از بالا یه دونه الف کوچولو می نویسم. و یک نوع دیگه هم این هستش که شما الفتون رو بنویسید و از همین بالا یک طره به این صورت بهش اضافه کنید. دوباره می نویسم، الفم رو می نویسم و یک طره بهش اضافه می کنم به این صورت. این هم یک فرم دیگه ای از الف هست. به الف صافم از اینجا میذارم و این المان رو اضافه میکنم به صورت اغراق شده. اگر بخوام اینو میتونم ادامه هم بدم. این برای زیباتر شدن الفمون هست. پس به این روش ها میتونیم الف رو بنویسیم. میریم سراغ حرف بعدیمون که حرف ب هست و اتصالاتش به حرف الف.
میریم سراغ حرف بعدی. برای نوشتن حرف ب کاری که باید بکنیم اینه. خط فرضی رو در نظر بگیرید. میام یه دونه الف کوچیک میذارم و شروع میکنم روی خط فرضی. این رو ادامه میدم و در انتها به سمت بالا میام. این میشه ب من. دوباره برای ب کوچیکم به همین صورت یه الف کوچیک و به سمت بالا. اگر خواستیم یه ذره خوشگل ترش کنیم این سرکش بالا رو میتونیم به این صورت بذاریم. الف بالا رو ب و بکشیم. این مدلی هم میتونیم اینو بیاریم. برای مدل بعدی ب و فرم بعدی که میتونید بنویسید، پهنای قلمم رو دوباره یه خطی رو در نظر داشته باشید. پهنای قلمم رو 45 درجه میذارم اینجا. این آ بود که ما به این صورت می نوشتیم. خب حالا میخوایم همینو به صورت با پهنای قلم به این صورت بنویسیم. پهنای قلمم رو میذارم اینجا، میارم و در نهایت با وحشی قلم یعنی نوک تیز قلم میبرم به سمت بالا. یک بار دیگه براتون مینویسم که زیباتر باشه. یه کوچولو انحنا میدم، میارم به سمت جلو و به این صورت. هم میتونید از پهنای قلم استفاده کنید، هم میتونید برای این شروع کاملا به صورت فقط با وحشی قلم بنویسید، یعنی فقط با تیزی نوک قلمتون بنویسید. به این صورت دوباره می نویسمش. این میشه بزرگش. اینم به صورت کوچیکشه. هم با پهنای قلم میتونیم بنویسیمش و هم با وحشی قلم میتونیم بنویسیمش. پس این که به این صورت یا این صورت نوشته بشه بستگی به خودتون داره، اما کلا وقتی که خط رو مسلط بشید کم کم شما میرید به این که توی این حالت اینو بنویسید، چون ناخودآگاه وقتی که میذارید قلم رو روی کار شما این حالت قلم رو به دست خواهید آورد تا اینکه بخواید به این صورت بنویسیدش. ببینید اینجوری اگه بخوایم بنویسیم درست نمیشه، ولی اگه بخوایم قلم رو بذاریم روی کار بنویسیم ما به این فرم در نهایت میرسیم. پس به این حالت میتونیم بنویسیمش. این رو هم مد نظر داشته باشید که به صورت بزرگ و کوچک شده، یعنی فرم بزرگ و به کوچیک، به این حالت می نویسیمش. 2 تا مدل دیگه هم بهتون میگم برای بداهه هامون ممکنه مورد استفاده قرار بگیره. یکی ب نستعلیقه. میتونه اغراق شده باشه، میتونه معمولی نوشته بشه یا دقیقاً میتونه شبیه به نستعلیق نوشته بشه. و روش بعدی هم اینه که یه آ بذارم، آی کوچولو، و از اینجا این ب رو به این صورت وصلش کنم، یعنی 1 و 2. دوباره کوچیکش رو می نویسم 1 و بشکنمش 2. این 2 تا رو هم میتونید برای زیبایی بصری کارتون توی یه سری از نوشته هاتون که به دردتون میخوره استفاده کنید. برای اتصالات ب به آ
اگر بخوایم این رو اتصال بدیم، یعنی می نویسیم ب کوچیک. ببینید هیچ وقت موقع نوشتن اتصال یک حرف به حرف بعدی، مخصوصا اگه دندونه داشته باشه، ما اینجا کار رو رها نمی کنیم. اینو میارم کامل بالا می نویسمش. خب یعنی این منطقه مهمیه. شما باید اینو کامل بیارید بالا، کامل بنویسیدش و بعد حرف بعدی رو بهش وصل کنید. حالا میتونم از هر کدوم از الف هایی که میخوام بهش وصل کنم. الف رو اینجا میشه خطی که باید بهش وصل بشه. اگر الف صاف رو بخوام بهش وصل کنم، به این صورت میام پایین و وصلش میکنم. اگر بخوام الف منحنی رو بهش وصل کنم که یه قوسی داره، اینجا خط صافمه، از یه ذره این برتر شروع میکنم میارم و اینجا جایی که وصل میشن به هم باید کاملا نازک باشه. یک بار دیگه براتون می نویسم. مثلا با این به این شکل شروع میکنم به نوشتن، میارم بالا و به هم وصلشون میکنم. حالا یه مدل دیگه، مثلا اتصال به و همینم میتونید صاف برید بالا. اگر خواستید با آی معمولی وصلش کنید، صاف میرم بالا، میخوام زیباتر بشه، اینم اضافه میکنم. دوباره میرم بالا به این صورت. یکم خمیده میکشم الفم رو و یه نقطه اینجا میذارم به این صورت. به روش‌های مختلف. خب چند تا اتصالات ب به آ رو براتون می نویسم. در قسمت بعدی اتصالات و حروف بعدی رو خواهیم داشت. ممنونم که ویدیوها رو لایک میکنید، با دوستاتون به اشتراک میذارید و من رو به دوستاتون معرفی میکنید و ممنونم که با من همراه هستین. بریم برای ویدیوها و آموزش‌های بعدی. یادتون نره که این پلیلیست یک پلیلیست کامله و این مجموعه ویدیوها کاملا ادامه دار هستن و شما باید از 0 تا 100 ویدیوها رو پشت سر هم دیگه ببینید که برای مراحل فرم نویسی و بداهه نویسی آمادگی داشته باشید و ما قرار فرم نویسی و بداهه نویسی رو بر اساس این فونت و این ویدیوهای اولیه انجام بدیم. ممنونم که از سوپر تانکس ها و دونیشن ها استفاده میکنید برای حمایت از این کانال و ویدیوها رو لایک میکنید و کامنت های قشنگ میذارید. اگر سوالی داشتین حتما توی کامنت ها بپرسین که من هم در ویدیوهای بعدی براتون به سوالات پاسخ بدم و اگر ابهامی بود اونها رو با هم دیگه برطرف کنیم. خدا نگهدار.